سلام و درود دوستان عزیز، با من ناصر احمدزاده، طراح نقاش و مجسمه ساز دوباره همراه باشید با پیگیری سری ویدیوهای اختصاصی آمادگی برای کنکور عملی هنر و این ویدیو رو هم با دقت تمام ببینید آنلاین با کیفیت خوب توی همین فضای کانال من. خواهشاً دانلود نکنید، کامنت و لایک هم یادتون نره. خب دوباره ادامه میدیم همین کارها رو، همین کارهایی که انجام دادیم، ولی یک مقدار با ظرافتی کمتر و شاید هم کنترل بیشتری روی سرعت، چرا که الان مقدار ظریفتر داریم کار میکنیم، باید یکم سرعتمون رو بیشتر کنترل بکنیم و البته پرداختم به کل کار. چرا من گفتم ادامه دادن همون کارهای قبل؟ چون که همیشه تمام کارهایی که انجام میدیم و از شروع یک کار، یک اثر، یک طراحی، نقاشی، هر نوعی، وقتی که شروع میکنیم یک کاری رو، این کار رو تا پایان این کارمون، این اثرمون، اون نوع رنگ کردن، خط، هارمونی، هر چیزی، هر کاری که دارم انجام میدیم، توی کل فرایند به سرانجام رسیدن کار ما اون اعمال رو باید انجام بدیم. یعنی از کنترل رنگ و بحث پرسپکتیو رنگی، بحث خاکستری ها، بحث هارمونی، بحث تضادها، تمام اینها رو باید توی تمام فرآیند کار انجام بدیم و به این شیوه کار هارمونی خوبی پیدا خواهد کرد و تمام کار چفت و بست مناسب رو خواهد داشت. یک مقدار من دارم روی کف هم کار میکنم. به اینجا ما میتونیم حالا یک بافتی هم بدیم، مثلا یک نقشی از قالی یا همچین چیزی. خیلی فقط مواظب باشید اینجا بحث پرسپکتیو رو رعایت بکنی، یعنی آن فرم، آن شکل یا خطی که از به ما نزدیکتر اندازه طبیعی و بزرگ داره و هر چیزی که کوچکتره اندازش رفته تا سمت نقطه گریز و خط افق میره اندازش کوچکتر میشه، رنگش از خلوص رنگش کمتر میشه و همچنین خاکستری تر میشه. این جزئیات رو اگر توی کارتون انجام بدید مطمئنا امتیاز بیشتری خواهید گرفت. ولی این نکته رو هم بگم، بیشترین تأکید که روی کار شما هست و انتظار میره از شما همون تسلط شما بر طراحی هست، طراحی فیگورها، حالتهای چهره، روابط انسان ها با هم دیگه. بتونید یک مقدار روابط عاطفی رو نشون بدید که مثلا این دو نفر دارن جر و بحث میکنن، دارن صحبت میکنن، دارن راجع به مسئله‌ای بحثی میکنن. اینها، این توانایی رو شما باید در چهره ها، در کاری که توی چهره یاد گرفتید بتونید داشته باشید و یاد بگیرید. اگر جدیداً به دوستان من پیوستید و وارد کانال من شدید، توصیه‌ام اینه که حتما مروری داشته باشید بر ویدیوهای قبل، چرا که اینها پیش زمینه لازم رو به شما میدن. خب ببین، از شروع کار، همون ویدیو اول من از همین بک‌گراند شروع کردم و الان هم که دیگه به ویدیوهای آخر نزدیک میشیم، حالا اگر این ویدیو آخر نباشه بعدی حتما هست، باز من دارم اونجا کار میکنم. یعنی دقیقا مطلبی که اول همین ویدیو توضیح دادم، تکرار تمام اعمال، تمام کارهایی که انجام میدیم توی کل فضا هست و به این صورت تسلط بر کل فضا و ایجاد هارمونی توی کل فضا، توی کل اشیا، توی کل چیزهایی که، عناصری که ما توی کارمون انجام به تصویر میکشیم و کار میکنیم باید باشه.
یعنی تمام کار رو باید با هم دیگه مدیریت بکنیم. اونطوری نیست که اول بگیم حالا بک‌گراند رو میکشم تموم میکنم بعد میام روی فورگراند، روی فیگورها، روی اشیاء، بعد این بعد اون بعد این نیست. به هیچ عنوان یک لحظه شما فکر کنید که مثلا به زمان نرسه کارتون و قبل از اینکه کارتون تمام بشه تایم اون آزمونتون به پایان برسه. خب مثلا میبینید این فیگور رو کشیده از بالا اومدید تا قسمت دستاش، دیگه زمانتون تمام شد، یعنی یک ارسال نصف نیمه خواهید داشت. یا نه، فیگورها رو کار کردید ولی به بک‌گراند نرسیدید، انگار اینکه چند شما فیگور کشیدید و این فیگورها توی هوا معلق هستن. ولی اگر زمانتون رو تقسیم بکنید و کاری که انجام میدید توی کل فضا هم اندازه باشه، به یک میزان پیش ببرید کار رو، هر لحظه دست از کار بکشید زمانتون تموم بشه، روی تمام قسمت ها حداقل به یک اندازه کار کردید، به تمام قسمت ها به یک میزان شما پرداختید و این قطعا نقطه مثبت خواهد بود برای شما. یعنی شما تونستید که کارتون رو مدیریت بکنید و اون کسی که داور هست و کارها رو میبینه و نمره میده مطمئن باشید که این مطلب رو حتما متوجه میشه. و در ضمن این که اگر شما یک هارمونی رنگی و بافت مدادی، بافت خطاتون، بافت تاش‌هایی که میزنید با مداد رنگیتون یک هارمونی خوب داشته باشید، یعنی با یک انرژی، با یک کنترل جهت خطها شما بتونید کار بکنید، در کمترین حالت خطی، در کمترین حالت رنگی، در کمترین حالت مثلا کار کردن و پرداختن به عناصر توی کار، باز اون کار زیبایی خواهد داشت، چون که یک ریتم خوبی رو پیش رفته. کل کار، سر کار یک ریتم خوب رو شما داشتید. دوستان، اگر کسانی تازه وارد کانال من شدن و بعضی از اصطلاحات رو، بعضی از توضیحاتی که من میدم رو متوجه نمیشن، به خاطر اینکه واقعیت اینه که شما توی زمان کم، توی 1 ماه 2 ماه نمیتونید واقعا آنچنان که باید و شاید آماده بشید برای کنکور هنر. شما توی کنکور باید چند فیگور رو بتونید کار بکنید با حالتهای مختلف فیگورها، با حالتهای مختلف چهره‌ها، دست‌ها، حالتهای مختلف تمام اشیا در زاویه‌های مختلف، فضای بیرونی، داخلی، همه اینها شما از قبل باید آماده شده باشید. دوستانی که از قبل با کانال من همراه هستن، حداقل در مورد طراحی چهره‌ها و فیگورها اگر خوب پیش رفته باشند مشکلی نخواهند داشت. باز تاکید میکنم به شرطی که خوب پیش رفته باشند. فقط صرفاً دیدن یک آموزش نمیتونه هیچ کسی رو اینقدر مهیا بکنه، آماده بکنه برای آزمون یا اصلا کار کردن. دیدن تنها نمیتونه هیچ آموزش مفیدی باشه. آموزش زمانی میتونه برای شما مفید باشه که اون آموزش درست و اصولی رو که اینجا میبینید دقیقاً بعد از دیدن تمرین بکنید و تمام نکاتی که من توضیح دادم رو دقیقاً مو به مو انجام بدید، وگرنه یک تمرین شتاب زده یا سرسرکی و حالا با عجله‌ای که حالا عجله درستی نیست و این عجله تبدیل به شتاب شده، به هیچ عنوان شما نمیتونید نتیجه کافی رو بگیرید. به هر حال این یک کار جدیه و تعارف بردار نیست. خودتون رو باید آماده بکنید. توی هر زمانی که دارید حتما باید پیش زمینه فیگور داشته باشید و همچنین چهره، و شاید به اندازه همه این قضایای مهم اینه که شما خطهای قوی باید داشته باشید. شما مجبورید که آموزش ها رو به خوبی ببینید و البته مجبور که نه، باید لذت ببرید از این یاد گرفتن، چون آموختن چیزی که اصولیه و درسته به هر حال جدا از این که زمان خودش رو میطلبه، فوق‌العاده شیرین هم هست، فوق‌العاده
مفیده و ارزشمنده. هیچ چیز ارزشمندی ساده به دست نمیاد. باید بهاش رو بپردازید و بهای این گذاشتن وقت و زمان و انرژی. موفق باشید تا ویدیو بعدی. بدرود.